سلام. خب برای شروع آموزش سایت هپسکیزر میخوایم با بخش بیزینس شروع کنیم. همونطور که قبلا گفتم 3 تا تب اصلی داره: پاپولار، بیزینس و ایندیویدوال، که ما حالا از بیزینس شروع میکنیم و حالا تا اونجایی که ممکن باشه توضیح میدیم و اونایی که حالا کاربردی تر هستن به نظرمون رو خدمتتون میگیم. مورد اول که وجود داره VPN پریمیوم هست که حالا ما کلا کاری به این نداریم و اگر هم حالا بشه باهاش VPN ساخت مطمئنا شما باید یک هزینه‌ای رو بدید تا حالا یک سروری خریداری بشه و حالا بتونید اپلیکیشن VPN بسازید. ولی خب من با این کار نکردم و تجربه‌ای ندارم و هم پیشنهادش هم نمی‌کنم. مورد دوم که وجود داره و اینو می‌خوایم اول بررسی کنیم بیزینس وبسایت. کانورت بیزینس وبسایت تو اندروید اپ. خب روش کلیک می‌کنیم و اینجا حالا یه توضیحات کلی میده که اصلا این قسمت چی کار میکنه و داره چه عمل کرده نشون شما میده. یکم پایین تر که بیاد اینجا یه اپ ستینگ داره و اینجا من گفته که وبسایت URL رو باید بدم. من میام داخل اینترنت مثلا یه سایتی مثل دیجیکالا رو سرچ میکنم و URLش رو کپی میکنم و اینجا پیست میکنم و get content رو کلیک میکنم. این شروع میکنه به استخراج داده هایی که داخل دیجیکالا و اون سایتی که ما بهش دادیم و بعد اینجا اگر رفرش پریویو بدانیم حالا اگر کار بکنه خیلی خوب میشه. یک پیشنمایشی از اپلیکیشن که دارید میسازید رو همینجا بهتون میده. حالا اگر کار نکرد میتونید موقعی که خروجی گرفتید اون رو ببینید، چیز مهمی نیست. به همین راحتی شما میتونید یک سایت رو تبدیل به یک اپلیکیشن کنید. روی نکست کلیک میکنید و حالا بقیه مراحل رو میرید. اما یه سری فیچر هم در اختیارتون قرار میده، مثل اینکه بهش لوکیشن اضافه کنید، بهش اکانت توییتر، فیسبوک، یوتیوب یا بلاگتون رو اضافه کنید و از این طریق بتونید حالا اون سایتی که تبدیل میکنید به اپلیکیشن رو یک اپلیکیشن کامل تری بکنید. مثلا من روی مپ کلیک میکنم، اینجا به یه سری دیتا میده و یه سری مراحل میده. میگه که اگر میخوای از این استفاده بکنی اول برو داخل گوگل مپس، بعد اون لوکیشن که میخوای مشخص کن و پیدا کن، روی شیر کلیک کن، روی امبد مپ بزن و HTML کدش رو کپی کن و بیا اینجا پیست کن. و برای اینکه این مپ چیز کاربردی هست با هم دیگه اون بررسی میکنیم. خب همونطور که گفتهش اینجا من سرچ میکنم گوگل مپ. سایت گوگل مپ رو باز میکنم و اینجا مثلا یک لوکیشن رو حالا هر جایی هست اینو یه جایی باید مارک کنم و اونجا رو مشخص کنم. مثلا اینو انتخاب میکنم، روش کلیک بکنم یه اشتراک گذاری یا شیر برام میاد، روش کلیک میکنم و اینجا میام جاسازی نقشه یا امبد مپ اگه حالا انگلیسی بود، اینجا کپی HTML رو بزنم یا حالا واژه انگلیسی هم همینه، این انگلیسی این کد های HTML کپی میشه و میتونم هم داخل اپلیکیشن اینجا اینو پیست کنم و دیگه حالا ساخته میشه و این قسمت مپ به اپلیکیشن من اضافه میشه. برای توییتر، فیسبوک، یوتیوب و بلاگ هم همینه. مثلا داخل توییتر که برید و روش کلیک کنید میتونید حالا اون یوزرنیم اکانت توییترتون رو اضافه کنید تا اکانت توییترتون هم به اپلیکیشن اضافه بشه. خب این پایینتر اینجا میگه که میتونید لیاوت اپلیکیشنت رو کاستومایز کنی، یعنی میتونی قالبش رو خودت انتخاب کنی. میتونی اسلاید بار دوست داری، باتن منو دوست داری، تب دوست داری و از این طریق حالا شما میتونید انتخاب کنید که چه جوری باشه راحت تر هستید. به صورت پیش‌فرض خودش روی اسلایدر تنظیم شده که حالا شما میتونید اینجا اون تغییر بدید. من حالا روی باتن منو کلیک میکنم و اینجا اکشن باره که حالا میتونید روی یس یا نو بذارید که نشون بده که حالا این گزینه ها باید چه اکشن داشته باشن و اکشن بار شما فعال باشه یا نه. روی نکست کلیک میکنم، اینجا میگه اپت باید یه اسمی داشته باشه. من اینجا میسم دیجی
و روی نکست کلیک میکنم. یکی آیکونش رو میشه اینجا انتخاب کنی، یه دیفالت آیکون داری، یه کاستوم آیکون. آیکونتون هم باید حتما 512 پیکسل باشه. من روی دیفالت آیکون میزنم و نکست رو کلیک میکنم. روی کرییت کلیک میکنم و شروع میکنه به ساختن اپلیکیشن. بعد از حالا یه چند ثانیه ای یا احتمالاً چند دقیقه ای صفحه رفرش میشه و شما میتونید اپلیکیشن رو دانلود کنید. خب میبینید که حالا صفحه رفرش شد و وارد خود داشبورد شدیم. من روی اسکیپ تور کلیک میکنم و اینجا حالا میگه که میتونی اشتراک من خریداری کنی. من کار به این چیزا ندارم. این بالا رو اگه دقت داشته باشید نوشته select your app. هر اپلیکیشن که بسازید از طریق این منوه شما بهش دسترسی دارید و روش کلیک کنید میتونید به داشبورد اون اپلیکیشن دسترسی داشته باشید. یه دانلود کنار اون اسم اپلیکیشن وجود داره. دانلود کلیک بکنید این داخل این قسمت میتونید فایل APKش رو بسازید و دانلود کنید. روی APK کلیک میکنم و اینجا توضیح میده که چجوری باید اپلیکیشن رو نصب کنید داخل گوشیتون که اگر حالا به مرورگرتون مجوز نداده باشید یا تون چجوری دسترسی به مرورگرتون تا بتونید اپلیکیشن رو نصب کنید. چیز زیاد عجیب و غریبی نیست. یه چند دقیقه طول میکشه تا اپلیکیشن رو بسازه و دانلودش به صورت خودکار آغاز میشه. اگه هم دانلودش انجام نشد و آغاز نشده بود روی هیر کلیک بکنید دانلود میکنه. حالا میگه که مرورگر من داره لود میکنه یه چیزی رو و بله یه اپلیکیشن خواهم دانلود کنم. دانلود منیجر هم باز شد. استارت دانلود رو میزنم و شروع میکنم به دانلود کردن. به همین راحتی اپلیکیشن یک وبسایت رو ما ساختیم و برای ساخت این اپلیکیشن همونطور که خود وبسایت توضیح داده بود فقط حالا همون 5 دقیقه وقت رو صرف کردیم. خب اپلیکیشن دانلود شد. من روی اوپن کلیک میکنم و حالا چون من شبیه ساز داخل سیستمم دارم، شبیه ساز اندروید، میتونم اپلیکیشن های اندروید هم روی سیستمم اجرا کنم. ولی شما روی موبایلتون میتونید رو بفرستید و اونجا امتحان کنید که خروجی کار به چه صورت شده. خب اپلیکیشن در حال نصبه و نصبش تموم شد. با هم دیگه باز میکنیم که خروجی کار چطور شده. حالا یکم شبیه ساز منم یه باگای عجیب غریبی داره بعضی موقع. روش کلیک میکنم میبینید که اپلیکیشن ساخته شده. 3 نقطه بالا که کلیک بکنید بخش اباوتش یا درباره ما که حالا باز نشد. دور دیگه بزنیم. آره یکی بزنید یک منوی داره برای رفرش کردن سایت. ستینگ که حالا توی داشته باشید که چیز خاصی نداره. توی ستینگ یه بخش اباوت داره که اینجا سایت ها اومده خودشون معرفی کرده. اگر خیلی براتون مهم هست که ردی از اپلیکیشن ساز توی اپلیکیشن که ساختید نباشه شاید این سایت نتونه زیاد بهتون کمک کنه. ولی حالا یه تبلیغ خیلی ریزی بالاخره برای خودش کرده. این هم داره بهتون خدمات میده، خدمات رایگان میده. بالاخره باید یه جوری هزینه هاش رو جبران کنه. دیگه اینجا چیه داریم؟ یه سری قابلیت ها داریم که حالا خودتون بعدا میتونید ببینید. یه قسمت مور داریم اینجا که حالا یه مپی من اضافه کرده بودم. این مپ اینجا هست. اگر فیسبوک، توییتر، بلاگ و چیزای دیگه هم اضافه میکردم همه به اینجا اضافه میشد و از این طریق میتونستم به اونا دسترسی داشته باشم. میبینید که خیلی راحت اون سایتی که وجود داشت رو تبدیل به یک اپلیکیشن اندروید کردیم و هر وقت بخوایم با این اپلیکیشن با اون سایت کار کنیم میتونیم به جاش با اپلیکیشنش کار کنیم و اون سایت رو داخل اپلیکیشن ببینیم. من فایل این اپلیکیشن هم داخل کانال قرار میدم، باهاش کار کنید ببینید که چجوریه و تجربه کاربریتون بهتون چی میگه. ولی خب چیزی که من فهمیدم اینه که
میتونید توی کمترین زمان ممکن یه خروجی نسبتا خوبی رو از این بخش داشته باشید. توی قسمت بعدی میریم سراغ تب بعدی که باید یاد بدیم و یک اپلیکیشن دیگر رو از قسمت بیزینس بررسی میکنیم.